اما خدا اجازه نمیده امام حسین تموم بشه. بنان نیست تموم بشه، بنان نیست. با خود امام حسین جنگیدن، اما با نام امام حسین نمیشه جنگید. قبل 100 سال توی جای خوندم یکی از نخست وزیرای کشورهای خارج گفته بوده که ما باید کربلا را خراب کنیم، یعنی امام حسین. کوش خودش رفت، اسمش رفت، الان اسمش هم یادم نیست. شعائر مقدسه امام حسین هم همینه، تموم شدنی نیست.